دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. دانیالم خوابه. رو به خانم لب گزید. نه، بیدارن. یعنی نمیدونم. اینجا نیستن. شب میان. رفتارش عجیب بود. مدام نگاه میکرد و زیر لب چیزی میگفت که نمیشنیدم. اما من حسابی کلافه بودم. تو سالن تنهام گذاشته بودن و هیچ خبری از کسی نبود. شوهر فروزانم رفته بود تو حیاط دستی به ماشینش بکشه. نیم ساعتی گذشت تا بالاخره سر و کله زبیده خانم پیدا شد. خونه شهرشونم 2 طبقه بود و حس می‌کردم اتاق طبقه بالا. این بار که زبیده خانم اومد به مراتب اما حالش بدتر بود. مدام دستاشو تو هم گره می‌کرد و نفسای عمیق می‌کشید. انگار که بابت چیزی نگران باشه. کنارم که نشست با احتیاط گفتم طوری شده؟ حالتون خوبه؟ لبخند مصنوعی روی لبش نشوند و گفت خوبم دخترم. خوبم عزیزم. دانیال یکم دیر کرده، کلافم. قول داده بود صبح زود بیاد. میبینی که دم ظهره و خبری ازش نیست. حرفش تموم نشده چنان صدای فریادی به گوشم رسید که هر دو وحشت زده از جا پریدیم. رد صدا رو دنبال کردم. صدا از طبقه بالا میومد. صدای مردونه‌ای که فریاد میزد و میگفت نمیخورم. با ترس نگاهی به زبیده خانم انداختم. زبیده خانم اما نداد من سوالی بپرسم و ربابه رو صدا زد و گفت اتاق پایینو به پوری نشون بده. منم میرم بالا. اینو گفت و با عجله از پله ها دوید و رفت بالا. ناخودآگاه بلند شدم تا دنبالش برم که ربابه جلومو گرفت و گفت خانم بریم اتاق پایینو بهتون نشون بدم. صدای داد و فریاد هنوز قطع نشده بود. تمام حواسمو داده بودم به صدا ببینم چی میگن. دعوا سر چیه؟ آخه راستش ترسیده بودم. با خودم گفتم نکنه میخوام بلایی سر من بیارن یا نکنه صدای داد و بیداد دانیاله و به من نمیگن. اما نه، صدای دانیال نبود. اصلا دانیال چرا روز جمعه هنوز نیومده بود؟ آقا حجت و دخترها چرا نیومده بودن پایین؟ ساعت نزدیک 1 ظهر بود و کم کم وقت نهار بود. صدای داد و بیداد مرد اما با صدای فریادی که زبیده خانم سرش زد یهو خاموش شد و سکوت مطلقی همه جا رو گرفت. ربابه منو فرستاد تو اتاق. مطلقاً بالا نرید خانم. با کنجکاوی گفتم صدای داد و هواره کیه؟ کی بالاست؟ ربابه کلافه گفت خودتون بعداً میفهمید. من اجازه ندارم حرفی بزنم. اینو گفت و در اتاقو بست و در کمال تعجب از پشت قفلش کرد. ترس کل وجودمو گرفته بود. کیفمو زمین گذاشتم و مشتی به در کوبیدم و فریاد زدم ربابه خانم درو چرا قفل کردی؟ بیا درو باز کن وگرنه جیغ میکشم. دانیال کجاست؟ چرا منو اینجا زندونی کردید؟ اما صدای ضعیف ربابه که مشخص بود تون صداشو پایین آورده رو از پشت در شنیدم که میگفت دستور خانومه. منم چاره‌ای جز اطاعت ندارم. تو رو خدا سر و صدا نکنید. فقط صبر کنید زبیده خانم خودشون همه چیزو بهتون میگن. حرفشو زد و صدای قدماش که دور و دورتر میشد و شنیدم. با وحشت پشت در نشستم و زانوهامو بغل گرفتم. توی اتاق تقریباً 12 متری بودم که یه پنجره باریک افقی بالای اتاق بود و یه تخت جمع و جور 1 نفره و یه کمد چوبی داشت. هیچ وسیله اما برای بیرون رفتن از اتاق وجود نداشت. حتی دستم هم به اون پنجره نمیرسید. ناامید سرم رو روی زانوم گذاشتم و شروع کردم به گریه کردن. پس ننه حق داشت که مدام میگفت اینا یه کاسه زیر نیم کاسه شونه. فروزانو بگو که چقدر منت سرمون میذاشت و میگفت باید خدا رو شکر کنید که من به فکر دخترتون بودم و همچین شوهری واسش پیدا کردم. اما من مدام خودم رو دلداری میدادم که هول نکن پوری. حتما مشکلی بالا دارن و نخواستن تو ببینی. 1 ساعتی گذشته بود که صدای قدمایی به گوشم رسید. گوشمو به در چسبوندم و خواستم مشتی به در بزنم که صدای چرخونده شدن کلیدو توی قفل در شنیدم. سریع از جا بلند شدم و از در فاصله گرفتم. کمی بعد در اتاق باز شد و چشمم به آقا حجت افتاد. گرفته و ناراحت به نظر می اومد. سریع اشکم در اومد و گفتم من میخوام برگردم ده. واسه چی منو زندونی کردید؟ آقا حجت دستی به پیشونیش کشید و با صدای گرفته‌ای گفت ببخشید دخترم. رباب سرخود این کارو کرده. به وقتش بابت این کارش تنبیه حسابی میشه. من ازت عذرخواهی میکنم. یه مشکلی پیش اومده بود. ما حواسمون پرت شد و یادمون رفت مهمون عزیزی داریم. اینا رو گفت و کنار ایستاد و با اشاره دست ازم خواست بیرون برم.
اما هیچ بهش اعتماد نداشتم. یه خبرایی بود که نمیخواستم من بفهمم. وگرنه نوکر کلفت خونه چرا باید منو زندونی کنه؟ بعدم ربابه گفت دستور خانومه. بریم نهار دخترم. بعد از نهار کم کم سر و کله دانیالم پیدا میشه. واسم سوال بود دانیال تا اون لحظه کجا بود؟ واسه همین گفتم ببخشید اما روز تعطیل دانیال کجاست که هنوز نیومده؟ من همش یه روز دیگه اینجا. اگه نمیخواست منو ببینه واسه چی پیغام فرستاد واسه عمش که من بیام اینجا؟ آقا حجت کلافه گفت یه مشکل براش پیش اومده دخترم. خودش هم خیلی ناراحت بود. رفته تا جایی برمیگرده. گفت خیلی زود خودشو میرسونه و غیبتشو واسه جبران میکنه. بریم دخترم. بریم که نهار یخ کرد. ترسیده پشتش راه افتادم. با اینکه بهشون هیچ اعتماد نداشتم اما خب راه چاره دیگه‌ای هم نداشتم. همه سر میز نشسته بودن و انگار منتظر من بودن. با راهنمایی زن جوون دیگه‌ای که ناهی صداش میکردن دستمو شستم و سر میز نشستم. زبیده خانوم صندلی کنار دست خودش رو واسم خالی گذاشته بود. کنارش نشستم و زیر چشمی نگاهی به بقیه انداختم. همه سر میز بودن. مینا و سیما، امید و برادر کوچیکترش به همراه فرزانه خانوم و شوهرش و زبیده خانوم و آقا حجت. فقط خبری از دانیال نبود. زبیده خانوم خودش برام چلو کشید و مرغم گذاشت روش و بشقاب قیمه رو هم گذاشت جلو روم و با محبت گفت اصلا تعارف نکن دخترم. اینجا دیگه خونه خودته. زیر لب تشکر کردم و قاشق اول تو دهنم گذاشتم. اما دیگه احساس خوبی نسبت بهشون نداشتم و فقط دعا می‌کردم هرچه زودتر دانیالو ببینم و بهش پناه ببرم. هنوز لقمه اول قورت نداده بودم که امید غرغر کنان گفت مگه امروز جمعه نیست؟ پس چرا عباس نمیاد پایین؟ با تعجب نگاش کردم. عباس مگه اسم شناسنامه دانیال نبود؟ بعدم مگه دانیال خارج از خونه نبود؟ پس چرا میگفت نمیاد پایین؟ تازه مگه اینا همه دانیال صداش نمیکردن؟ چطور فقط این بچه بود که عباس صداش میکرد؟ زبیده خانوم با حرص گفت غذاتو بخور امید. مگه نگفتم سر سفره غذا اجازه ی حرف زدن نداری؟ میخوای حرف بزنی برو تو حیاط غذاتو بخور. اینقدر زبیده خانوم با جدیت حرف زد که امید طفلک ساکت شد و با لبای ورچیده سرشو گرم غذاش کرد. اما من دیگه نتونستم جلوی خودم رو بگیرم و با کنجکاوی گفتم ببخشید مگه دانیال خونه است که امید میگه چرا نیومد پایین؟ بعدشم مگه عباس؟ منیر خانوم با خشمی آشکار نذاش حرفم تموم شه و قاشقشو انداخت تو بشقابش. ما عادت نداریم سر میز غذا حرف بزنیم پوری جان. غذا باید تو سکوت خورده بشه. سوالی داری بعدم بپرس. اونقدر برخوردش تند بود که دیگه جرئت نکردم حرفی بزنم. از طرفی هم اشتهام کور شده بود و هیچ میلی به اون غذا و سالادای رنگارنگی که روی میز بود نداشتم. تو کل مدت صرف غذا فقط صدای قاشق و چنگالایی که به هم میخورد سکوت سالن رو میشکست. منم فقط با غذام بازی میکردم تا زمان بگذره و از این جو سنگین خلاص شم. بعد از غذا هم ربابه و ناهید میزو جمع کردن. بقیه هم نشستن رو مبل و بعد از صرف یه چای به اتاقشون واسه استراحت رفتن. زبیده خانم رو به من که معذب گوشه نشسته بودم گفت عزیزم خسته یه راهی برو یکم استراحت کن. عصر با هم صحبت میکنیم. دلیل این تغییر رفتارای ناگهانیشو نمیفهمیدم. 2 دقیقه با هم اینقدر مهربون بود. 2 دقیقه اصلا یه جوری بود که جرئت نمی‌کردم حرف بزنم. به اجبار چشم میگفتم و راهی همون اتاق شدم. اولش ترسیدم که باز بیان در رو قفل کنن. اما خدا را شکر خبری از کسی نشد. همش با خودم میگفتم کاش نیومده بودم اصلا. دانیال اگه واقعا دلش تنگ شده بود خب خودش میومد بهم سر میزد. روی تخت نشسته بودم و مدام خودخوری میکردم و میگفتم کاش فروزان اینطور تو گوش آقام نمیخوند که اجازه بده من بیام شهر. مطمئن بودم اگه فروزان این کارا رو نمیکرد آقام تا 100 سال آزگارم اجازه نمیداد من برم خونه ی نامزدم. اونم تو دوران عقد. تو همین فکر و خیالا بودم که کم کم چشمم گرم خواب شد و همونطور که دراز میکشیدم خوابم برد. چشم باز کردم با دیدن ساعت دیواری که ساعت 8 شب رو نشون میداد سراسیمه از جا بلند شدم. از پنجره کوچیک اتاقم مشخص بود شبه. دستی به صورتم کشیدم و از اتاق بیرون رفتم. صدای زمزمه حرف زدن از سمت راست اتاق به گوش می رسید. چند قدمی جلوتر رفتم. انگار صدا از مطبخ بود. چون صدای شستن ظرف و بوی غذا هم از اون سمت می اومد. نزدیک در مطبخ که شدم دور و برم و پاییدم تا کسی نباشه و گوش سپردم به صداها که حالا واضح‌تر می شنیدم. با این همه مال و ثروت
میتونستم بدون دوز و کلک یکیو بیارن و عقدش کنن. حالا فکر کردی بعد این همه دروغی که گفتن این دختره دلش صاف میشه با این زندگی؟ والا به خدا صاف که نمیشه هیچ. این عقد از بیخوبان ایراد داره. صدای ربابه بود. گوشمو تیز کردم تا صدای ناهیدو بشنوم. والا میرفتن یه دختر از یه خانواده ندار و بدبخت بیچاره میگرفتن که حداقل پدر مادری بالا سرش نباشه. والا که از خداشونم بود. ضربان قلبم بالا رفته بود و دستام میلرزید. حقیقت داشت مشخص میشد. اما من حتی نمیخواستم. حتی جرأتشو نداشتم که بهش فکر کنم. پاورچین عقب رفتم. باید از اون خونه میرفتم. باید برمیگشتم ده و همه چیزو به ننه میگفتم. لعنت به من که خام مال و ثروت و بریز و بپاش و قد و بالای دانیال شده بودم. رویا بافی در مورد زندگی تو شهر حسابی کورم کرده بود. وگرنه باید به حرفای ننه گوش میدادم. اگه من نمیخواستم شاید میشد کاری کرد. اما نه، همه چی دست آقام بود. اگه اون میگفت آره باید قبول میکردم. در حالی که افکار منفی مثل سیل هجوم آورده بودم به ذهنم، سراسیمه برگشتم به اتاق. کمی پول که همرام بود و از کیف در آوردم و تو یقم گذاشتم و بی سر و صدا به سمت در ورودی رفتم. میخواستم تا وقتی که فکر میکنم من توی اتاقم خوابم از اونجا دور شم. در ورودی رو باز کردم و خواستم بیرون برم که یهو سینه به سینه دانیال شدم و هینی از ترس کشیدم. دانیال اخ میکرد و گفت چته دختر؟ مگه جن دیدی؟ دستم رو قلبم گذاشتم و همونطور که نفس میزدم گفتم ببخشید من کنجکاو نگام کرد و گفت جایی میرفتی؟ انگار نه انگار بعد از 1 ماه نامزده شو دیده بود. یه جوری رفتار میکرد انگار کل این 1 ماه کنارش بودم. لب گزیدم و گفتم میرم مسترا. اخ میکرد و با دست راهنماییم کرد برم تو. خودشم اومد داخل و در رو بست و گفت سرویس بهداشتی داخل خونه هم هست. لازم نیست تو این سرما بری تو حیاط. کلاف قدمی به داخل برداشتم. نمیخواستم اونجا بمونم. حس میکردم اون بیرون هر چقدر هم خطرناک باشه بازم واسم امن‌تر از این خونه‌ایه که پر از رمز و رازه و نمیدونم داخلش چه اتفاقاتی داره میگذره. اما چاره جز داخل رفتن نداشتم. دانیال بدون حتی یه سلام احوال پرسی ساده منو تا سرویس راهنمایی کرد. مجبور شدم و رفتم داخل. آبی به سر و صورت رنگ پریدم زدم. اما از سر نادونی با خودم گفتم یکم طولش میدم تا دانیال بره و بعد هر جور شده از اونجا فرار میکنم و برمیگردم ده. چقدر بچه بودم که نمیدونستم فرار از اون خونه محاله. 10 دقیقه‌ای که گذشت چیر آبو بستم و بیرون رفتم. اما در کمال تعجب دیدم که دانیال هنوز تو راه رو ایستاده بود و منتظر من بود. لبخند نصف نیمه‌ای زدم و دستپاچه گفتم ای وای ما اصلا سلام نکردیم. دانیال خونسرد سری تکون داد و گفت بریم تو سالن. رفتارش خیلی عجیب بود. اصلا شبیه نامزد یا حتی کسی که دلش تنگ شده نبود. دنبالش را افتادم و رفتیم تو سالن و در کمال تعجب دیدم زبیده خانم خیلی بی خیال و رها غرق تماشای تلویزیون بود. ما تو خونمون تلویزیون نداشتیم، اما تو روستامون چند تایی از فامیل و در همسایه بودن که تلویزیون داشتن و من قبلا اونجا دیده بودم. دانیال تک سرفه‌ای کرد که باعث شد زبیده خانم از جا بپره. با دیدن من یهو لبخندی زد و گفت بیدار شدی دخترم؟ دانیال اشاره کرد بشینم و خودش پشت به من رو به مادرش گفت میرم بالا لباس عوض کنم. چند دقیقه دیگه لطفاً پوری رو تا اتاقم راهنمایی کن. راستی در ورودی هم باز بود. پوری خبر نداشت تو ساختمون سرویس بهداشتی داریم. میخواست بره تو حیاط تو این سرما. فکر کنم در رو قفل کنید بهتر باشه. زبیده خانم سری تکون داد و با شیء ضعیفی گفت. با این رفتار و حرکاتشون هر لحظه حال من بدتر میشد که یهو زبیده خانم رو با صدا زد و بهش گفت در ساختمون رو قفل کنه. دلم میخواست برگردم ده. چشمام پر از اشک بود و سرمو پایین انداخته بودم تا زبیده خانم پی به حال خرابم نبره. دانیال که از پله ها بالا رفت سرمو بالا گرفتم و با حال خراب گفتم من میخوام برگردم ده. زبیده خانم تلویزیون رو خاموش کرد. برمیگردی عزیزم. امشب و اینجا بمون. فردا یا نهایتاً پس فردا صبح هر وقت فرزانه رفت تو هم برو. بعدم به سمت پله ها رفت. بریم اتاق دانیالو نشونت بدم. اما نمیدونم چرا یه حس غریبی به هم میگفت دانیال منتظرم نیست. نمیدونم چرا احساس خطر میکردم و فقط دنبال راهی برای فرار بودم. قدمی به عقب برداشتم و گفتم نمیام. میخوام برگردم ده. اصلا غلط کردم اومدم.
زبیده خانم با خشم گفت یعنی این همه راه اومدی نمیخوای نیم ساعت با نامزد تنها باشی، 2 کلم حرف بزنی و رفع دلتنگی کنی؟ هول نکن. ما رسم نداریم قبل از عقد دختر و پسر با هم باشن. به دانیالم سپردم هوا تو داشته باشه. خیالت راحت. دست و پام یخ کرده بود و دیگه هیچ رغبتی برای تنها شدن با دانیال نداشتم. اما خب چاره‌ای جز اطاعتم نداشتم. با خودم گفتم نمیتونن از بین ببرنت که پوری. اصلا تو چرا اینقدر بدبینی؟ همش تقصیر ننه بود که روزی 1000 بار میگفت اینا یه کاسه زیر نیم کاسه دارن. واسه همینم حال روز من اینطور شده بود. با قدمای لرزون همگام با زبیده خانوم به سمت طبقه بالا رفتم. اونجا هم چیزی کم از طبقه پایین نداشت. مبلای سلطنتی و لوسترای بزرگ و نورانی و تابلوهای گرون قیمت برای لحظه‌ای حواسم از اتفاقات پرت کرد. زبیده خانوم جلوی در کرم رنگی از حرکت وایساد و گفت حتما دانیا رفته دست و روشو بشوره. تو اتاقش بمون تا بیاد. با صدای خفه چشمی گفتم و از کنارش رد شدم و وارد اتاق دانیال شدم. برخلاف انتظارم اتاق دانیال یه اتاق ساده بود. البته ساده در مقایسه با خونه مجللشون، وگرنه همون اتاقم واسه من پر از شگفتی بود. پرده های زرشکی تیره رنگ جلوی پنجره های قدی اتاق رو گرفته بود و قطعاً توی روز جلوی ورود نور رو هم می گرفت. یه تلویزیون که اون موقع ها از نگاه من به شدت بزرگ بود توی اتاق بود که درست روبروی تخت قرار داشت. با خودم گفتم تو ده ما از هر 10 تا خونه یکیشم به زور تلویزیون داره. اون وقت اینا حتی تو اتاق خوابشون هم دارن. چشم چرخوندم و کنار اون تلویزیون بزرگ جعبه مانندشون یه ضبط صوت دیدم. مشغول تماشای اتاق بودم که زبیده خانوم در اتاق و بست و از صدای قدماش مشخص بود که از اتاق دور شده. پرده رو کمی کنار زدم و تو تاریکی شب خیره شدم به حیاط. پنجره با حفاظ آهنی پوشیده شده بود، جوری که حتی مچ باریک دست منم از لای حفاظ رد نمی‌شد. پرده رو رها کردم و به سمت کمد کتابخونه رفتم. اما در کمال تعجب متوجه شدم تمام کتابخونه پر بود از کتابای کودکانه و همینطور کتابای درسی که مربوط به سال اول تا 5 بود. با خودم گفتم این اتاق حتی اگه اتاق بچگیای دانیالم باشه نباید اینقدر بچگونه چیده شده باشه. چند تا ماشین اسباب بازی و یه عروسک پارچه‌ای به شدت رنگ رو رفته هم توی کمد بود. گیج و منگ روی تخت نشستم. همه چیز به حدی عجیب و غریب بود که اصلا مغزم کار نمی‌کرد و با خودم میگفتم شاید خوابم. اما حالا دیگه تقریبا مطمئن شده بودم که این خانواده یه رازی دارن و یه چیزی رو دارن از ما مخفی میکنن. اما راهی برای خلاصی از اونجا نداشتم. تو حال هوای خودم غرق بودم که صدای بگو مگویی به گوشم رسید. از جا بلند شدم و به سمت در رفتم. انگار صدا درست از پشت در می اومد. به من گوش بده عباس. باید بری تو. خودمم میام تو. کمکت میکنم. عباس، با تو هم. صدای گنگی به شکل ناله به گوشم می رسید. ترسیده عقب رفتم و به دنبال راه فراری گشتم. پنجره ها اما حفاظ داشت و اون اتاق فقط یک در خروج داشت که مشخص بود کسی جلوی دره و خروج من غیر ممکن. اما چیزی که واسم سوال شده بود این بود که چرا زبیده خانم یهو دانیال و عباس صدا زد؟ مگه نمیگفت فقط توی شناسنامش بوده؟ پس چی شد یهو؟ اشکال صورتمو خیس کرده بود و ضربان قلبم به بالاترین حد خودش رسیده بود و احساس می‌کردم هر آن ممکنه خودمو خیس کنم. دستگیره در بالا پایین شد و اول چشمم به صورت برافروخته زبیده خانم افتاد و بعدم پسری قد بلند و ورزیده که درست کنارش ایستاده بود. دقیقاً همونی که عکسشو قبلا دیده بودم. یه پسر تقریباً 26 ساله که حالا که از نزدیک می‌دیدمش از چهرش مشخص بود نقصی چیزی داره. زبیده خانم دستشو کشید و گفت بیا تو عباس جان. پوری دوست توئه. قراره همیشه کنارت باشه. وحشت نگاهشون کردم. مردی که دانیال نبود اما عباس صداش میکردن با لحن بچگونه‌ای گفت میذاره از اون کارا باهاش بکنم؟ از همونا که نذاشتی با دختر دایی بکنم گفتی بده؟ گفتی زشته؟ بدنم عین بید میلرزید و اشکم مثل سیل روونه شده بود. اما زبونم بند اومده بود و هیچی نمیتونستم بگم. زبیده خانوم سری تکون داد و انگار که مخاطبش منم گفت میذاره عباس جان. اصلا اومده اینجا که بذاره تو همون کاری که دوست داری رو انجام بدی. اینا رو گفت و عباسو فرستاد داخل.
و بی توجه به حال زار من و وحشت تو چشمام در اتاقو بست و قفل کرد و از پشت در داد زد: بعد قلقی نکن پوری. عباس شوهرته. بهت محرمه. حرفی که میشنیدم و باور نمی کردم. عباس کی بود واقعا؟ اسم شناسنامه‌ای یه مرد جوونی بود که شبیه هنرپیشه‌های خارجی بود و مهندس صداش می‌کردن، یا مرد به ظاهر شیرین عقلی که روبروم ایستاده بود. تو دلم گفتم خاک بر سر شدی پوری. گولت زدن. یکی دیگر رو سر سفره عقد نشوندن و بعد یکی دیگه در آوردنت. این عباس احتمالاً همون پسریه که دایی میگفت کسی زیاد ندیدتش و همسایه‌ها حتی اسمش رو نمیدونن. با فکر کردم به این موضوع زانوهام سوز شد و بی اختیار روی تخت افتادم. مردی که دیگه شک نداشتم همون عباس واقعیه با خنده به هم نزدیک شد. خندش یه طوری بود انگار که از سر سادگی و بچگی بود تا از سر بدجنسی. جلوم زانو زد. داشتم از ترس پس می افتادم و فقط دعا می کردم خودم رو خیس نکنم. دست گذاشت روی گونم و گردنش رو کش کرد و با لحنی کاملا بچگانه که هیچ به اون هیکل درشتش نمی اومد گفت: چقدر قشنگی. با من دوست میشی؟ مگه نه؟ میذاری باهات از اون کارا کنم؟ از دانیال یا همون عباسی که به عنوان نامزدم جا زده بودن قد بلندتر بود و هیکلی تر و البته خیلی خوش قیافه تر. اما وقتی دهن باز میکرد و حرف میزد لحن بچگونه یه صحبت کردنش بدجور تو ذوق میخورد. چشماش درشت بود و موجه های سیاه و پری داشت. در این حال که ازش میترسیدم مظلومیت چهرش باعث میشد دلم براش بسوزه و با خودم میگفتم نه، محال کاری به کارت داشته باشه. این بیچاره شیرین عقله. واسه همین بغض کرده گفتم من میخوام برم خونمون. خواستم از جام بلند شم که یهو عباس شروع کرد به پا به زمین کوبیدن و با صدای بلند گریه کردن و مدام مادرش رو صدا میزد. از شدت بهت و تعجب داشتم پس میافتادم. خدایا، من خوابم یا بیدار؟ نه، حتما این یک کابوسه که داخلش گیر افتادم. محال زندگی من اینطور به باد رفته باشه. تو فکر و خیالم داشتم خودم رو گول میزدم که یهو در اتاق با سر باز شد و چشمم به زبیده خانم افتاد. چهرش دیگه اما مهربون نبود. برعکس از شدت خشم تمام اعضای بدنش میلرزید. نزدیک شد و بازوی عباس رو گرفت و مجبورش کرد بلند شه و بشینه روی تخت. بعدم با جدیت تو صورتش نگاه کرد و گفت: بچه بدی نباش. بچه بد جاش کجاست؟ عباس میونه حقیقاش گفت: بچه بد جاش تو زیر زمینه. کنار مارو و عنکبوتا. اما من از عنکبوت میترسم. از مار میترسم. زبیده خانم راضی از ترسوندن عباس سری تکون داد. پس دیگه داد و بیداد نداریم. این یه پسر خوب حرف میزنی به جای داد زدن. فهمیدی؟ عباس دوباره مطیعانه سر تکون داد. زبونم بند اومده بود. خواستم اعتراض کنم که زبیده خانم با خشم رو به من گفت: سری بعد صدای داد و بیدادش بلند شه جور دیگه‌ای باهات رفتار میکنم پوری. پس نذار کار به جاهای باریک بکشه. با گریه گفتم: دانیال کجاست؟ شما به من دروغ گفتید. دانیال کو؟ زبیده خانم با صدایی که سعی میکرد بالا نره گفت: دیگه اسم دانیالو نیار. دنبال دانیال چرا میگردی؟ عباس شوهر توئه. عباس همین مردیه که الان اینجا توی این اتاق جلوت نشسته. چیه؟ فکر کردی من تو رو واسه دانیال میگیرم؟ یه دختر بچه دهاتی 14 ساله رو بگیرم واسه پسر مهندسم؟ یعنی اینقدر احمقم؟ یا تو شهر زن واسه پسرم نیست که بیام از دهات شما زن بگیرم واسش؟ خب اگه میخواستم از دهات بگیرم مگه دهات خودمون نبود؟ اینا رو گفت و بعدم به هم نزدیک شد و چنگی به مچ دستم زد و ناخنش رو تو گوشت دستم فرو برد. هیچ صدایی از این اتاق بیرون نمیاد پوری. هیچ صدایی. وگرنه جای دیگه و جور دیگه این کار رو تموم میکنم. عباس شوهرته. اسمشم پای عقدنامه است. اونی هم که تو دیدی دانیاله. تو شناسنامه‌ش هم اسمش دانیاله. فقط تو اون مراسم حضور داشت. وگرنه عقد تو به عباس خوندن. فهمیدی؟ این مرد محرم توئه. رازیش کنی و لبخند به لبش بیاری دنیا رو به پات میریزم. اما اگه به این جای حرفش که رسید انگشت اشارش رو تهدیدوار سمتم گرفت. اگه چموش بازی در بیاری دیگه رنگ اون ده و خانواده‌تو نمیبینی.
به خداوندی خدا قسم به همه میگم شبونه از خونه ما فرار کردی و معلوم نیست کجا رفتی. بعدم همونطوری که 20 و اندی سال پسر بزرگم رو از همه مخفی کردم، تو رو هم جوری مخفی میکنم که انگار از روز اول وجود نداشتی. طوری که حتی پدر مادرت هم باور کنن حرفامو. پس منو دست کم نگیر. به خداوندی خدا قسم مو به مو کارایی که گفتم و انجام میدم. ترس. حس و حال اون لحظه‌ام فرای ترس بود. چیزی شبیه پس افتادن. حقیقت ترسناک بود و از اون ترسناکتر گیر افتادم بین آدمایی که انگار بویی از انسانیت نبرده بودن. زبیده خانم اشاره‌ای به عباس کرد و گفت بلند شو عباس، من بیرونم. هر مشکلی بود صدام کن سری میام. بعدم جلوی چشمای از حدقه در اومده من از اتاق بیرون رفت و در رو بست و قفل کرد. احساس می‌کردم کل تن و بدن منم قفل شده. کاش کلیدی بود که قفل بدن منو باز می‌کرد تا میتونستم فرار کنم. برم از اون جهنمی که توش گیر افتاده بودم. از اون کابوسای ننه که حالا به حقیقت پیوسته بود. عباس با پشت دست اشکاشو پاک کرد و لبخند احمقانه‌ای زد و به سمتم اومد. از شدت ترس تمام جونم میلرزید. دستشو جلو آورد و یقه لباسمو گرفت و گفت میذاری از اون کارا باهات بکنم؟ مگه نه؟ مامانم خودش گفت میتونم. تو خیلی قشنگی. عین همون چیزی که مادرم میگفت. اینو گفت و بدون اینکه منتظر جوابم بمونه به سمتم حمله ور شد. اومدم فرار کنم اما کنج اتاق گیرم انداخت و دست برد به سمت دکمه‌های بلوزم و تون شروع کرد به باز کردنشون. دیگه چهرهش اما شبیه بچه‌ها نبود. دیگه دلم واسش نمیسوخت. دلم واسه خودم میسوخت که خام فروزان لعنتی و زبیده خانوم و زرق و برق شهر و ثروتشون شده بود و کارم به اینجا کشیده شده بود. آخ که اگه ننه میفهمید نمیذاش فروزان یه دقیقه هم تو این دنیا زنده بمونه. من هنوز سن و سالی نداشتم و به خاطر ملاحظاتی که ننه همیشه جلومون داشت چیز زیادی از روابط بین زن و شوهر رو نمیدونستم. کسی هم برام توضیحی نداده بود. نه خود ننه نه حتی عمه سوری. آخه اونقدر سرم به شیطنت و بازی گرم بود که هیچ وقت به اینطور چیزا فکر نمی‌کردم. دروغ چرا؟ فقط گاهی زیرکی یه چیزایی از صحبت‌های خاله‌ها و عمه‌ها میشنیدم. یا مثلا از بچه‌های مدرسه. اما در کل دختری نبودم که سر این مسائل کنجکاوی کنم. انگار یه حجب و حیای ذاتی در وجودم بود که دوست نداشتم به یه چیزایی برم که ممنوع است. گریه کنان خواستم خودم رو عقب بکشم. اما عباس قدرت عجیبی داشت. هیکلش شاید 3 برابر من بود. قد بلند و 4 شونه. من اگه تو شرایط طبیعیم بودم بازم زورم بهش نمیرسید. چه رسد به الان که از شدت ترس قالب تویی کرده بودم. با یه دست مهارم کرده بود و حریصانه افتاده بود به جون لباسام. صدای گریه و جیغام احتمالاً تا طبقه پایینم میرفت. پا به زمین میکوبیدم و سعی میکردم از دستش رهاشم. اما حریفش نمیشدم. عباس هلم داد رو تخت. وحشت کل وجودم و فرا گرفته بود. تقلا میکردم اما راه به جایی نمیبردم. عباس درست این یه پسر بچه 8-9 ساله در قالب یه مرد 27 ساله بود که میل درونیش از کنترلش خارج شده بود. اون شب بدترین شب عمرم بود. طوری که بعدها وقتی که یاد اون شب میافتادم حس میکردم دارم کابوس میبینم. کابوسی که توش زجرم میدادن و عذاب میکشیدم. از یه جایی به بعد دیدم هرچی تقلا کنم خودم بیشتر اذیت میشم. واسه همینم ناامید از کل دنیا دست از تقلا برداشتم و فقط بی صدا برای بخت سیاهم گریه میکردم. همش تو دلم میگفتم خاک بر سرت پوری. خاک بر سرت که به حرف ننت گوش ندادی. بیا. عاقبت خیال بافی و رویای شهر و شهرنشینی این شد. این مصیبتی که الان رو سرت خراب شده. از اون دانیال مهندس سر به زیر رسیدی به همچین شوهر شیرین عقلی. کار عباس که تموم شد و بلند شد انگار تازه متوجه گریه کردنم شد که با تعجب گفت چرا گریه میکنی؟ بعدم دست کرد و از کشوی میز کنار تخت چند تا شکلات برداشت و گرفت جلوم. بیا اینا رو بخور، گریه نکن. بدون اینکه نگاش کنم در حالی که دندونام از شدت لرز میکوبیدم به هم تو خودم جمع شدم و پشتم و بهش کردم. عباس از توی کمد عروسک پارچه‌ایشو برداشته بود و آورده بود گرفته بود جلو و میگفت بیا پوری، بیا این واسه تو باشه. گریه نکن دیگه. مگه من چی کارت کردم؟ مادرم خودش گفته اومدی که من این کارا رو باهات کنم. واسه چی پس گریه میکنی؟
وقتی دید گریه من بند نمیاد، درست این بچه ها لب ورچید و اشکش در اومد. دست پاچه شده بودم. نمیدونستم باید چی کار کنم. میترسیدم زبیده خانم بشنوه و بیاد و به خاطر به گریه افتادن عباس بلایی سرم بیاره. واسه همین با تنی دردمند و روحی زخمی به هر سختی بود لباسامو تنم کردم. عباس که دید گریه من بند اومده، بین گریه لبخندی زد و گفت دیگه گریه نکن. گریه میکنی زشت میشی، دوستت ندارم. بعدم با پشت دست صورتشو پاک کرد و در کمال خونسردی انگار هیچ اتفاقی نیفتاده باشه لباسشو پوشید و زبیده خانومو صدا کرد. مادر بیا. طولی نکشید که در اتاق باز شد و چشمم به صورت نگران زبیده خانوم افتاد. چقدر اما چهرهش به نظرم بدجنس می اومد و اصلا مثل قبل از نظرم مهربون نبود. عباس سرخوش گفت از این به بعد هر وقت بخوام میتونم باهاش این کارو بکنم. آره مادر. زبیده خانوم نزدیک شد و نیم نگاهی به ملحفه روی تخت انداخت که پر از لکه‌های قرمز بود و سری تکون داد. آره عباس، ولی فقط با پوری. فهمیدی؟ اگه با کسی غیر از پوری این کارو بکنی میفرستم زیر زمین. عباس سرخوش باشه‌ای گفت و خودشو انداخت رو تخت. منم این بدبختای ذلیل مرده بی کس و کار گوشه ایستاده بودم تا ببینم ته این بدبختیام به کجا ختم میشه. زبیده خانوم ملحفه رو به هر سختی بود از زیر عباس بیرون کشید و وقتی دید که میخواد بخوابه رو به من با تحکم و جدیت گفت بیا بریم بیرون، باهات حرف دارم. حالم بد بود. دلم درد میکرد و ضعف بدی داشتم. در کنار همه اینا از لحاظ روحی داغون بودم. احساس میکردم روح و روانم نابود شده. دلم میخواست زار زار گریه کنم یا همون لحظه خدا مرگمو برسونه. همش با خودم فکر میکردم چطور تونستن همچین دروغی بگن؟ چطور تونستن به همین راحتی با سرنوشت یه آدم بازی کنن؟ چطور دایی نفهمیده بود اون پسری که همسایه گفته بود پسر بزرگ ایناست و برادر بزرگتر دانیال؟ چطور آقام نفهمیده بود برادر زنش یه پسر با همچین حال و روزی داره؟ اصلا چطور آقام نمیدونست که اسم پسر اول اینا عباس بوده؟ پس نمیشد اسم دانیال تو شناسنامه عباس باشه. اصلا چرا شناسنامه‌ش رو چک نکرده بود؟ خدایا، اونقدر سوال تو ذهنم بود که داشتم دیوونه میشدم. با قدمایی سست پشت سر زبیده خانوم مثل یه گوسفند را افتادم و رفتم به سمت نشیمنی که تو همون طبقه دوم بود. زبیده خانوم روی مبل تک نفره‌ای نشست و اشاره‌ای بهم کرد تا منم بشینم. با حالی خراب روی مبل نشستم و با بغض و گریه که هر کاری میکردم بعد نمیومد گفتم چطور؟ فقط بگید چطور تونستید همچین دروغی به ما بگید؟ از خدا نمیترسید؟ اما من برگردم به همه میگم چی کار کردید. میگم چه بلایی سرم آوردید. فکر کردید بی کس و کارم؟ فکر کردید آقام و ننم از گناهتون میگذرن؟ لعنت بهتون که زندگیمو نابود کردید. اما در کمال تعجب زبیده خانم سرش پایین بود و هیچی در برابر حرفای من نمیگفت. خوب که اعتراض کردم یه دفعه زبیده خانم با صدای بلندی زد زیر گریه. با تعجب نگاش کردم. گریه‌اش چند دقیقه طول کشید اما من هیچ دلم نمیخواست دلداریش بدم. هر چقدرم گریه میکرد، اصلا تا قیامت گریه میکرد تا کور بشه، بازم دلم واسش نمیسوخت. چون گریه هاش به نظرم اشک تمساح بوده، نه گریه واقعی. چند دقیقه گذشت تا بالاخره زبیده خانم تونست جلوی گریه‌ش رو بگیره. با دستمالی صورت خیسش رو پاک کرد و با صدای گرفته‌ای گفت عباس بزرگترین پسر منه. همش 15 سالم بود وقتی مادر شدم. اینقدر خوشحال بودم که تمام قصه هام رنگ باخته بود. عباس بچه آرومی بود. فقط شیر میخورد و میخوابید. اما همه این بی درد سر بودناش فقط تا وقتی بود که هنوز به راه رفتن نیفتاده بود. یکم که بزرگتر شد به شدت شر و شیطون شد. بچه ها رو کتک میزد. از درخت بالا میرفت. گاو و گوسفند و مرغ و خروسای همسایه ها رو آزار میداد. حتی باعث مردن گاو یکی از همسایه ها شده بود. زن و مرد و پیر و جوان از دستش در عذاب بودن. هیچ جوره حریفش نمی شدن. اصلا میزان شیطنتش در حدی نبود که بفهمی چی میگم. فقط باید به چشم میدیدی تا باور کنی. واسه همینم بود که تا مدت زیادی برعکس اون دوره که همه پشت به هم بچه می آوردن، قید بچه دومو زده بودم. اونقدر این بچه شر بود که شب و روز از دستش گریه میکردم. دیگه هیچ کدوم از اقوام چشم دیدنشو نداشتن.
واسه همینم بود که خونه نشین شده بودم و هیچ جا نمی رفتم. حتی گاهی برای این که بتونم یه جا نگهش دارم با طناب دست و پاشو به دست و پای خودم می بستم. بلکه یکم بخوابه و منم آرامش داشته باشم. میگم که سن و سالی نداشتم، کمک حالی هم نداشتم. اون موقع ها حجت کم کم کارش داشت تو شهر رونق می گرفت و منم اصرار داشتم ما رو ببره شهر. چون روزی نبود که در و همسایه برای شکایت از عباس نیان دم در خونم. منم با خودم میگفتم میریم شهر، میبرمش دکتر. شاید یه مشکلی داره این بچه که اینقدر همه رو آزار میده. عباس حتی دیرتر از همسن و سالای خودش زبون باز کرد. وقتی هم زبون باز کرد، جز فحش دادن از بچه‌های بزرگتر از خودش چیز دیگه‌ای از کسی یاد نمیگرفت. همه رو به فحش میبست. جوری عذابم میداد که گاهی تو اوج عصبانیت دعا میکردم خدایا جون منو بگیره یا جون اونو. اینقدر این بچه عذابم میداد که هر کی حامله میشد تن و بدن من به جای اون میلرزید. 4-5 سالی هم حواسم بود که یه وقت بچه دار نشم. از ترس اینکه بچه‌ای که به دنیا میارم عین عباس بشه، یا اینکه خدای نکرده عباس بلایی سر بچه بیاره. چون به شدت با بچه‌ها بد بود. کافی بود کوچکترین توجهی از جانب ما نسبت به بچه‌ای ببینه تا قصد جونشو کنه. اما خدا خواست و وقتی عباس 5 ساله بود من دوباره حامله شدم. تا مدت زیادی اما حاملگی ما از همه مخفی می‌کردم. چون میترسیدم سرزنشم کنن که چرا بچه آوردم با این بچه‌ای که تو دست دارم. اما نمیدونم چرا خدا ته دل منو روشن کرده بود. با خودم میگفتم شاید تولد بچه جدید یکم از پریشون حالی عباس و شیطنت و آزار و اذیتاشو کم کنه. اما نگم از زمانی که شکمم کم کم بزرگ شد و همه فهمیدن حاملم. پچ‌پچ‌ها شروع شد. از این ور اون ور میشنیدم، حتی از خواهرای خودم که پشت سرم میگفتن فردا این یکی بچه‌شونم میشه یکی عین عباس. اون روزا عباس فقط 5 سالش بود. یه روز با چند تا از بچه‌ها برای بازی به زمین پشت خونه پدر بزرگش رفته بود. منم حامله بودم. بیارم سخت بود و حال و حوصله این که دنبالش را بیفتم و نداشتم. وگرنه تا قبلش تا جایی که در توانم بود نمیذاشتم عباس مدت زیادی ازم دور بشه. چون همیشه ترس اینو داشتم که بلای سر خودش یا سر کسی بیاره. یادمه داشتم تو حیاط لباسای خوش شده رو از روی بندرخت جمع می‌کردم که صدای هیاهو و داد و فریاد از تو کوچه به گوشم رسید. نمیدونم چرا یهو هول افتاد به دلم. سراسیمه به سمت کوچه رفتم و تن غرق خون عباس رو تو بغل یکی از اهالی ده دیدم. انگار زبونم بند اومده بود. همش یاد دعاهام میافتادم که از خدا میخواستم یا جون منو بگیره یا جون عباسو. به محض دیدنش به غلط کردن افتادم. میگفتم خدایا غلط کردم. میگفتم هر بلایی میخوای سرم بیاری بیار، فقط بچم سالم باشه. دیگه غلط کنم شکوه کنم بهت. اونایی که عباسو از چاه بیرون کشیده بودن میگفتن از سر شیطنت با بچه‌ها افتاده تو چاه. سرش بدجور شکسته بود و همه جاش زخمی و غرق خون بود. همه میگفتن موندنی نیست، اما من نمیتونستم دست رو دست بذارم و کاری نکنم. همون روز با برادر شوهرم بردیم شهر. آخه حجت نبود و واسه کار شهر بود. یادم اونقدر تو راه گریه کردم که دردم شروع شد و به محض رسیدنمون منو بردن مریض خونه و مجبور شدم تو 7 ماهگی دانیالو به دنیا بیارم. روزای تلخ و سختی بود. روزایی که خدا نصیب دشمن آدمم نکنه. عباس زیر یه عالم دستگاه با مرگ دست و پنجه نرم می‌کرد و دانیالم نارس به دنیا اومده بود و من بعد از اون زایمان سختم مجبور بودم دست تنها 2 تا بچه رو ردخ و فتح کنم. دانیالم به شدت ضعیف بود و اونم دکترها امیدی به موندنش نداشتن و من پریشون حال و ناامید لحظه‌ای تو اتاق نوزادا به دانیال شیر میدادم و لحظه‌ای بالای سر عباس بودم و به خدا التماس می‌کردم تا بچه‌مو سالم بهم برگردونه. بعد از 10 روز خدا رو شکر دانیال به وضعیتی رسید که دکتر اجازه مرخصی از مریض خونه رو داد و اونو بردیم خونه‌ای که حجت واسه این مدت تو شهر اجاره کرده بود. تازه 2-3 روز بود که دانیال رو برده بودیم خونه که عباس چشم باز کرد. دکترها میگفتن محال از همچین ضربه جون سالم به در ببره. اما عباس زنده بود. اما وقتی چشم باز کرد، دکترها گفتن با توجه به ضربه شدیدی که به سرش خورده و باعث شکستگی شده، قطعاً دچار ضایعه مغزی شده. 2 تا پاش شکسته بود و تو گچ بود. دنده‌هاش آسیب دیده بود و به شدت ضعیف شده بود. اوایل نمیدونستم چی به سرمون اومده. همه چیز به ظاهر خوب و نرمال بود. عباس به هوش اومده بود اما به طرز عجیبی آروم و ساکت شده بود. و ما به پای ترسی که به جونش افتاده بود میذاشتیم. چند روزی هم حرف نمیزد. اما کم کم به حرف افتاد و خیال منو راحت کرد که سالمه و مشکلی نداره. به حجت اصرار کردم بره وسایلمونو بیاره شهر. گفتم دل خوشی از اون ده ندارم و
دیگه نمیخوام پامو بذارم اونجا و میخوام تو همین شهر زندگی کنم. آخه کار حجتم اینجا بود و اینطور به شوهرم هم نزدیک بودم. خصوصا که این شرایط عباس بود که هر دوتا پاش تو گچ بود و تا 1 ماه نمیشد بازشون کرد. از اون طرفم دانیال تو دستم بود. دیگه هیچ میل و رغبتی به برگشتن به دهمون نداشتم. آخه اونقدر سر عباس با فامیل و همسایه بحث و دعوا کرده بودم که از همه بریده بودم و چشم دیدن هیچ کسی رو نداشتم. عباس رو از بیمارستان مرخص کردیم و حجت که تازه وضع مالیش خوب شده بود یه زن مسن و به عنوان کمکی واسم گرفت و زندگی جدیدمون رو توی خونه باغ اجاره‌ای تو مرکز شهر شروع کردیم. عباس به شدت اما ضعیف شده بود. منم تمام تلاشمو می‌کردم تا قبل از شروع سال تحصیلی حال و روزش بهتر شه و بتونه بره مدرسه، چون اون سال باید به کلاس اول میرفت. 2 ماه تموم کارم شده بود پختن غذاهای مقوی و به زور به خورد عباس دادن تا کمی جون بگیره. تا اول مهر تقریباً عباس رو به راه شده بود و اونو فرستادم مدرسه. اما بچه کماکان آروم بود و من افتادنش تو چاهو به فال نیک میگرفتم و خیال میکردم بعد عمری زجر کشیدن بالاخره قرار رنگ آرامش رو ببینم. هرچند دکترها برعکس من فکر میکردن، اما من باور نداشتم و میگفتم اشتباه میکنن، چون اونا حتی به زنده موندنشم امید نداشتن. اما بچم الان زنده بود. با خودم میگفتم بچم دیگه سالمه. واسه همینم دوره افتاده بودم تا نظر و نیازامو ادا کنم، ولی خبر نداشتم چه بلایی سر بچم اومده. 2-3 هفته‌ای گذشته بود که یه روز معلم کلاس اولش برام خبر فرستاد که برم مدرسه. تا اون روز چیز عجیب و غریبی از جانب عباس ندیده بودم. فقط تکالیفشو درست انجام نمیداد. منم آدمی نبودم که پی درسشو بگیرم، چون با اینکه کمکی داشتم اما مدام گرفتار دانیال بودم. بالاخره بچه نارس بود و رسیدگی بیشتری میخواست. واسه همینم به عباس سخت نمیگرفتم. میذاشتم هر وقت دوست داره مشقاشو بنویسه. با خودم میگفتم ننوشت. تهش معلمش بهش تذکر میده، بچه میفهمه باید بنویسه. توی این مدتم خودم کم کم داشتم تو شهر با در و همسایه ارتباط میگرفتم. آخه عاشق رفت و آمد بودم. اما تو اون سالها صدق سر عباس از همه بریده بودم و هنوزم دلم با فامیل و همسایه ده صاف نشده بود. بس که هر کدوم 100 بار واسه دعوا اومده بودن در خونمون. وقتی رفتم مدرسه معلمش به شدت از دست عباس شاکی بود. اول فکر کردم بچه‌ها رو اذیت میکنه، اما بعد متوجه شدم اتفاقا بچه آرومیه و کاری به کار کسی نداره، اما هیچی یاد نمیگیره. 3 هفته از ورودش به مدرسه میگذشت، اما معلم میگفت هنوز مداد دست گرفتن و بلد نیست. میگفت از وسط کلاس جاشو عوض کردم تا ردیف اول بشینه. زنگای تفریح شخصا باهاش کار میکنم، اما انگار این بچه نمیتونه چیزی یاد بگیره. هرچی بهش سرمشق میدم حتی یه خط نمیتونه بنویسه. و اینطور بود که خیلی مستقیم بهم گفت بچت کند ذهنه. اونجا بود که خیلی بهم برخورد و رفتار بدی با معلمش داشتم. بهش گفتم هنوز هیچی نشده، داری به بچه من تهمت میزنی. مگه چقدر از سال گذشته؟ بعدم با دعوا عباسو بردم خونه و به کمک یکی از رفقای حجت تونستیم اسمشو توی مدرسه دیگه بنویسیم. این دفعه دیگه اما خودم حواسمو دادم به درسش. ولی مدتی که گذشت فهمیدم معلم عباس درست میگفته. عباس به طرز عجیبی آموزش ناپذیر بود. مطلقاً هیچی رو یاد نمی گرفت. از کتاب فقط تصاویرش رو دوست داشت. با زبون خوش، با دعوا، با بحث، عباس هیچ جوره چیزی یاد نمی گرفت. براش معلم سرخونه گرفتم. اما هفته یه معلم باید عوض می کردیم. همشون می گفتن بچه شما چیزی یاد نمی گیره. هر جایی بگی متوسل شدم. بهترین معلمای شهر رو واسش آوردم. بهترین پرستارا. اما هیچ فایده‌ای نداشت. بعد از مدتی متوجه شدم عباس تقریباً هیچ خاطری از ده و شیطنتاش نداره. بعد از مرخص شدنش از مریض خونه، چون خیلی آروم شده بود، من حتی یه بار نبردمش ده. آخه دوست نداشتم خاطرات گذشته یادش بیاد و دوباره شیطنتاشو از سر بگیره. بعدشم با خودم میگفتم میبرمش اونجا، یه وقت میبینن اینقدر آروم شده، بچه رو چش زخم میزنن. به خیال خام خودم میگفتم اصلا یکی از دلایل آروم شدنش دور شدن از اون محیط و اون مردمه. اما در اصل عباس جز یه سری اطلاعات در مورد ما هیچ چیزی رو به خاطر نداشت. تا اون موقع هم چون مدرسه نرفته بود ما چیزی نفهمیده بودیم. مدام خودخوری می‌کردم که چرا تو همون 2 ماه اول متوجه نشده بودم بچم به مشکل خورده. اونقدر درگیر دانیال و زندگی بودم و اونقدر بابت آروم شدن عباس خوشحال بودم که پا پی دلیلش نبودم. به خیال خودم دعاهام برآورده شده بود. وقتی فهمیدم عباس هیچ خاطری رو به یاد نمیاره،
دست به دامن دکترا شدم. دکتری نبود که نرفته باشم. دانیالو میسپردم به همون زن مسنی که کمکم بود و خودم از این مطب به اون مطب میرفتم. از این سر شهر به اون سر شهر. فقط میخواستم بدونم بچم چشه. میخواستم بدونم خوب میشه یا نه. اصلا چرا به همچین حال و روزی افتاده. گاهی میشد آرزو میکردم برگردم به همون روزایی که نه خودم نه هیچ کسی از دست عباس آسایش نداشت. میگفتم خدایا این بچه خوب بشه، اصلا شیطنت کنه. هیچ دکتری نمیفهمیدم و بچه من چشه. همه چیز در ظاهر خوب بود، ولی عباس نه چیزی یاد میگرفت نه خاطراتی از گذشته رو به یاد می آورد. اونقدر رفتم و اومدم تا بالاخره یه پزشک اهل فرنگ که تو تهران طبابت میکرد آب پاکی رو ریخت رو دستم. بهم گفت وقتی عباس افتاده تو چاه مغزش ضربه خورده. واسه همینم بخش زیادی از کاراییشو از دست داده. میگفت هیچ امیدی به بهبودش نیست، چون در ظاهر ساختار مغزش سالمه، اما مغز کارایی خودشو از دست داده و یه جورایی عقل شیرین میزنه و در حد یه پسر بچه 6-7 سال است. و اونجا بود که تازه فهمیدیم علت سکوتشو گوشه‌گیر شدن بچمون برآورده شدن دعاهای من نبوده. نمیدونم. شایدم علتش ناشکر بودن من بود. دنیا رو سرمون آوار شده بود. به هیچ کسی نگفتم بچم چشه، چون یه جورایی خجالت میکشیدم. روزها از پی هم میگذشت و هیچ درمانی برای عباس نبود. هر کسی هم یه اسم رو این بچه میذاشت. یادم یه بار توی مریض خونه یه دکتر متخصص که خیلی تعریفشو شنیده بودم خیلی رک و بی پرده تو صورتم نگاه کرد و گفت بچه شما عقب افتاده است. مغزش تو بچگی میمونه و فقط قد و هیکلش رشد میکنه. اینقدر به خودت زحمت نده. این بچه درست بشو نیست و شیرین عقله. ببرش به بهزیستی بسپرش. و من دقیقاً همون روز بود که شکستم و نابود شدم. تا چند روز بعد حرفای دکتر رو با خودم مرور میکردم و زار زار گریه میکردم و به خدا گله میکردم که چرا سرنوشت من و بچم اینجوری شده. روزای اول نمیخواستم باور کنم حرف دکتر را درسته. با خودم میگفتم همونطور که وقتی این بچه رو بردیم مریض خونه و گفتن زنده نمیمونه، بچه من زنده مون، اعتباری به حرفای الانشونم نیست. اما زمان میگذشت و من حقیقت رو با چشم میدیدم. تو همین دکتر بردن و آوردنا متوجه نگاه تحقیرآمیز مردمم ما شده بودم. واسه همین هیچ کسی رو خونم راه نمیدادم. پامو تو ده نمیذاشتم، چون نمیخواستم کسی برچسبی به بچم بزنه. میخواستم این بچه رو از نگاه همه دور کنم. آرم میومد کسی نگاه بدی به بچم بندازه یا ترحم بهش کنه و به حالم افسوس بخوره. اما اونقدر این حس در من قوی شد که انگار به جنون رسیده بودم. کوچکترین نگاه ترحم انگیز مردم به عباس باعث میشد یه هفته تو خونه بیفتم و به لحاظ روحی به هم بریزم. جوری که دیگه حتی نمیتونستم به بچه‌ها برسم. واسه همینم دقیقاً 1 سال بعد از اون روز نحس صد به سرم که به همه بگم بچم مرده. بگم بعد از کلی دوا درمون به خاطر لخته‌ای که تو مغزش ایجاد شده بچه تموم شده و تو شهر خاکش کردیم. و همینطورم شد. حجتو مجبور کردم به همه همینطور بگه. حتی برگشتیم تو ده و یه مراسم کوچیکم اونجا گرفتیم. گفتیم بچه رو تو همون شهر خاک کردیم که پیش خودمون باشه. اما اون مراسمو گرفتم تا همه حرفمون رو باور کنن. البته همه به جز خواهر و برادرای من و حجت، چون بالاخره با اونا نمیتونستیم قطع رابطه کنیم و بهشون تا ابد دروغ بگیم. و اینطور بود که اونا تنها کسایی بودن که خبر از عباس داشتن. اما تو ده همه خیال میکردن بچه من بعد از افتادن تو چاه، بعد از کلی دوا درمون و از این مریض خونه به اون مریض خونه در نهایت فوت کرده. عباس یه جورایی تو سایه بزرگ میشد. بچه 6 ساله‌ای که گوشه خونمون قد میکشید و بزرگ میشد و بخش زیادی از مغزش تو همون 6 سالگیش مونده بود. و به قول دکترا شیرین عقل بود. سالها از پی هم میگذشتن و هر روز بزرگتر میشد. اما با هر تغییری که میکرد من خون گریه میکردم. اولین بار خودم صورتشو اصلاح کردم و اونقدر گریه کردم که از حال رفتم. دکترا میگفتن این بچه هیچ وقت خوب نمیشه. ولی من دست بردار نبودم. هر کسی هر دکتری رو معرفی میکرد. تو هر جای ایران من فرداش تو اون مطب نشسته بودم. هر راهی بود رفتم. هر کاری بود انجام دادم. اما این بچه هیچ تغییری نکرد. قد کشید و بزرگ شد. اما مغزش چی بگم؟ تمام تلاشمو میکردم تا کسی عباسو نبینه. سعی میکردم به جز با خواهر و برادرامون با هیچ کسی ارتباط نگیریم. اگرم کسی اجباراً میومد خونمون چنان اخم و تخمی میکردم که 1 به 2 نرسیده از خونمون میرفت. تو اون ساعتی هم که بود عباسو تو اتاقش حبس میکردیم و دخترا سرشو گرم میکردن. هر چند سال یه بارم خونمونو عوض میکردیم تا کسی نفهمه ما یه بچه ناقص داریم و یه وقت به گوش مردم ده خودمون نرسه. اینم بگم
تو این سالها کم حرف و حدیث پشت سرمون نبود که خانواده حجت رفتن شهر رو خودشونو گم کردن و محل به هیچ کس نمیدن. بعضیا هم میگفتن خسیسن و آدرسشونو به هیچ کسی نمیدن که یه وقت کسی نخواد از ده واسه کاری بره اونجا و یه شب خونه اونا بره. اما هیچ کدوم از اینا واسه من اهمیتی نداشت. چون توی شهری که این چیزا خیلی بیشتر پیش می اومد، پذیرش بچه اینجوری واسه مردم سخت بود. چه رسد به روستا. خوب یادمه اگه گاهی مجبور می شدم و می بردمش بیرون، همه جوری به رفتارای عجیبش نگاه می کردن که شرمنده می شدم و دلم می خواست بمیرم. فکر کن یه پسر نوجوان با قد بلند و رفتارای بچگونه و روحیه حساس و شکننده من. برای همین بود که رفته رفته عباس از یاد و خاطره همه رفت. حتی نزدیکامون که میدونستن زنده است. زمان گذشت تا وقتی دوران بلوغ رد کرد و متوجه چیز عجیبی شدم. عباس با وجود رفتارای بچگانش نیازایی داشت. یک کشش و میل خاصی به جنس مخالف. اون موقع‌ها تقریباً 20 سالش بود و پرستاری که از بچگی باهاش بود ازش مراقبت میکرد. پرستارش به خیال اینکه این بچه است و چیزی نمیفهمه زیاد جلوش مراعات پوششو نمیکرد. شبا هم کماف سابق تو اتاق عباس میخوابید. آخه عباس گاهی تو خواب بلند میشد و راه میرفت. نمیشد شب تنهاش گذاشت. یادمه یه شب زمستونی بود که با صدای جیغ و فریاد از خواب پریدم. صدا از اتاق عباس میومد. سراسیمه به سمت اتاقش رفتیم و دیدیم با اون قد بلند و هیکل درشتش افتاده به جون پرستار بیچاره. چی بگم؟ زن بیچاره به شدت وحشت زده شده بود. من و حجت به سختی تونستیم عباسو ازش جدا کنیم و درد سر من از اون موقع شروع شد. من و حجت خدا رو شکر به موقع رسیده بودیم و به هر سختی بود اون شب عباسو از زن بیچاره جدا کردیم. شانس آوردیم به موقع رسیده بودیم. اما خب درد سر ما دقیقاً از همون موقع شروع شد. پرستارش بعد از چند سال ولمون کرد و رفت و گفت دیگه نمیام که حقم داشت. منم به تنهایی حریف عباس نمیشدم. مخصوصاً که به پرستارش اعتماد داشتم و گاهی یه هفته 10 روز عباسو باهاش تنها میذاشتم و سری به ده میزدم یا یه وقت سفری چیزی میرفتم. اون روزا نزدیک مراسم عقد فروزان بود. از طرفی باید میرفتیم به مراسم، از طرفی نمیدونستیم با عباس چیکار کنیم. اولین بار اونجا بود که مجبور شدم عباسو با خودم بیارم ده. جوری از شهر را افتادیم که نیمه‌های شب به ده رسیدیم و حتی اجازه ندادم یه بار پاشو از خونه بیرون بذاره. تو خونه خودمون طبقه دوم حبسش کرده بودم تا کسی نبینتش. به خودم حق میدادم این رفتار رو باهاش داشته باشم. هرچند گاهی عذاب وجدان میومد سراغم، اما واقعاً توان نگاه‌های تحقیرآمیز دیگرونو جواب دادم به سوالات پرتکرار دیگرونو نداشتم. اینکه چی شد که اینجوری شد؟ اینکه چرا نبردمش حرم امام رضا و چرا دخیل نبستم به فلان امامزاده؟ اینکه چرا حواسم به بچم نبود که نره و بیفته تو چاه تا این بلا سرش بیاد؟ گوشم از حرفا و سرزنشای مردمی که از دور تماشاگر حال و روزم بودن پر بود. دلم نمیخواست کسی بفهمه بچه‌ای شبیه به عباس دارم، تا قضاوتم نکنن، تا نگن تو مادر نالایقی بودی و نتونستی از بچت مراقبت کنی که حالا به این حال و روز نیفتاده باشه. بعد از مراسم فروزان حال اوضاع عباس به هم ریخت. مدام خودشو برهنه می‌کرد و در مورد اندامش به شدت کنجکاوی می‌کرد. خواهرش ازش می‌ترسیدن چون هیچ ابایی از درآوردن لباساش جلوی اونا نداشت و همین رفتارش باعث می‌شد بیشتر از قبل تو اتاقش زندونیش کنه. گاهی که کنترل رفتارش رو از دست میداد تو زیر زمین حبسش می‌کردم و کل مدتی که اونجا بود و گریه می‌کردم و خودمو نفرین می‌کردم که چرا مراقب بچم نبودم تا به این حال و روز نیفته. وقتی دیدم مقاومت و تنبیه فایده نداره بردمش دکتر. هر دکتری دیدش اما گفت ببریدش بذاریدش آسایشگاه. هیچ راهی جز این نیست. چون زن گرفتم واسه این پسر اشتباهه و اصلا غیر ممکن. اما مگه من دلم رضا میداد ببرم بذارمش آسایشگاه؟ اگه میخواستم که تو همون بچگی میبردمش، نه تو این سن و سال. یادم اون مدت حسابی پرخاشگر شده بود و دست به زن پیدا کرده بود. مدام با خودش ور میرفت و زندونی کردنشم راه به جایی نمی برد. منم با خودم گفتم بالاخره تو این دنیا یکی پیدا میشه قبول کنه زن بچم شه. میگفتم این همه آدم که معلولیت جسمی دارن مگه زن نگرفتن؟ پسر من که عین شاخ شمشاد میموند. تن و بدنش کاملا سالم بود. فقط عقل شیرین میزد. اونم شیرین نه. مثل بچه پاک بود. 3 سال تموم گشتم دنبال دختری که بتونه با این حال و روز بچم بسازه. اما هر جا میرفتم تا میشنیدن شرایط عباس چیه جا میزدن و عقب میشستن. تا اینکه یه بار تو همون اوضاع احوال مجبور شدیم بیایم ده. آخه حال برادر حجت بد بود و باید میومدیم بهش سر بزنیم.
تو همون روزا بود که فروزانم میومد و سر میزد و یه روز که حالم خیلی بد بود، سر درد و دلم باز شد و شرایط عباسو بهش گفتم. بهشم گفتم میخوام واسش زن بگیرم. اما اونم مثل دکترا میگفت نمیشه واسه اینجور پسری زن گرفت. اما من میدونستم که میشه. چرا نمیشد؟ یادم یه بار تو همون روزایی که اونجا بودیم اومده بودم ده شما، امانتی بود که میخواستم برسونم دست فروزان. ماشینمون هنوز نزدیک نشده. دیدم یه دختر نوجوان از خونه‌شون زد بیرون. اونجا بود که تو رو دیدم. وقتی رفتم از فروزان پرسیدم کیه؟ گفت دختر کوچیکه یه هوومه و از راه مدرسه اومده به برادراش سر بزنه. 2-3 روز بعد از اون روز یه فکری عین خوره افتاده بود به جونم. یه جوری با همون نگاه اول مهرت به دلم افتاده بود. با فروزان صحبت کردم و پیشنهاد تو رو دادم واسه عباس. اما فروزان گفت نه. گفت این دختر بچه است و بعدم آقاش محال رضایت بده. اونقدر گفت تا منم ناامید کرد. منم مدتی سر همین ماجرا که خیال می‌کردم فروزان تلاشی برا بچم نکرده، باهاشون قطع رابطه کردم. شرایط عباس اما به حدی بغرن شده بود که دیگه نمیتونستم دست رو دست بذارم. رفتم خواستگاری یه دختر که آقاش معتاد بود و ننشتم فروشی میکرد. گفتم میارمش عین گل ازش مراقبت میکنم. نمیذارم آب تو دلش تکون بخوره. فقط بچم حالش خوب بشه. به آدمایی رو زدم که حتی در حد هم کلام شدن با منم نبودن. اما به خاطر بچم همه کار کردم. ولی چی شد؟ تا فهمیدم پسرم چه مشکلی داره واسم زیر و رو کشیدن. گفتم باید یه خونه بخرید و بزنید به نام دخترمون. مهریه و شیربهای سنگینم ازمون خواستن. برخلاف نظر حجت همه رو قبول کردم. بلکه حال بچم خوب بشه. دختر اسمش نگین بود. 19 سالش بود. با اون خانواده‌ای که داشت، ته تهش یه شیره‌ای عین آقاش یا مشتریای ننش می اومدن سراغش. من هرچی خواست در اختیارش گذاشتم. گفتم فقط هوای بچه‌مو داشته باش. ولی چیکار کرد؟ به محض اینکه عقد خونده شد، فردا نرسیده، نصف مهریه‌ش آقاش با دوز و کلک ازمون گرفت و تا خونه به نامه شد، جوفاشو کرد توی کفش که الا و بلا طلاق. بعدم با هر ضرب و زوری بود، حرفشو به کرسی نشوند و از بچم جدا شد. خدا رو شکر اما اونقدر تایم آشناییشون کم بود که عباس وابستگی زیادی بهش نداشت. یعنی میخواستم بذارم نگین خودش بهش نزدیک بشه و دلشو به دست بیاره. اما دخترک فقط واسه پول ما نقشه داشت و از حال و روز ما سوء استفاده کرد و زندگیشونو از این رو به اون رو کرد. منم اولین تجربه‌ام بود و نمیدونستم باید چطور رفتار کنم. و همونجا بود که تصمیم گرفتم به روش دیگه‌ای یه دختر رو به عقد عباس سر بیارم. آخه نگین خودش دختر بدی نبود. اگه به خودش بود میمون. اینو از تو چشما و رفتارش میخوندم. اما خانواده‌اش نذاشتن که با بچم زندگی کنه. که اگه گذاشته بودن الان چند سالی از زندگیشون میگذشت. اینو که گفت برای لحظه‌ای سکوت کرد. حس می‌کردم توی عالم برزخم و دارم کابوس می‌بینم. هضم حرفایی که شنیده بودم واقعاً واسم سخت بود و ناممکن. فکر نمی‌کردم تو زندگیم یه روز اینطور حرفا و اینطور چیزایی رو بشنوم. حالم بد بود. انگار همه چیز یه خواب بود. چطور ممکن بود اینقدر راحت ما رو گول بزنن و همچین کاری با ما کنن؟ یعنی ذره‌ای از خدا نمی‌ترسیدن. بعدم اینطور نشسته بود و خیلی راحت برام توضیح میداد. زبیده خانم که ساکت شد، با صدای خفه‌ای که انگار از ته چاه در میومد گفتم اگه دختر خودتون چای من بود چی کار میکردید؟ راضی میشدید به همچین وصلتی؟ من چه گناهی کرده بودم که همچین بلایی سرم آوردید؟ اینا رو گفتم و اشک نشست روی گونم. چطور باور میکردم همچین چیزی رو؟ اصلاً مگه میشد؟ نالیدم و گفتم من میرم ده و همه چیزو با آقام و ننم میگم و هرگز نمیذارم شما بازی کثیفتون رو ادامه بدید. اما یهو زبیده خانم از سر جاش بلند شد و توی حرکت ناگهانی نزدیکم شد. ترسیده رو مبجم شدم و فکر کردم میخواد بزنتم. اما در کمال ناباوری دیدم یهو تغییر چهره داد و جلوی پام زانو زد. تا خواستم به خودم بیام دست دور زانوم حلقه کرد و با گریه گفت التماست میکنم. هر چی بخوای بهت میدم. هر کاری بگی میکنم. فقط امیدم و ناامید نکن. بچه‌مو تنها نذار. هر چی میخوای در اختیارت میذارم. برو مدرسه، برو درس بخون. هر کاری دوست داری انجام بده. فقط بچم عباسو نذار داغون بشه. التماست میکنم. حالم بد شده بود از التماساش. یه زن 50 ساله که کلی از مادرم هم بزرگتر بود به پام افتاده بود و التماسم میکرد و من بیزار بودم از این شرایط. به سختی خودم رو عقب کشیدم و به این فکر میکردم که اگه ننه بفهمه چی کار میکنه. زبیده خانوم به سختی از جا بلند شد. اشکاشو پاک کرد و یهو جدی شد و ادامه داد.
نزار خونوادت بفهمن. اونا بفهمن همه چیز به هم میخوره. من تا جایی که لازم باشه دانیال و جای دامادشون جا میزنم. نمیذارم هم کسی بفهمه تو این خونه چه خبره. به خدا قسم عباس بچه یه بدی نیست. دل رحمه و مهربونه. اگه باهاش راه بیای یه عشق پاک و نثارت میکنه. همین الانشم از دیشب تا حالا چنان اسمت ورد زبونشه که نگو و نپرس. حسابی مهرت به دلش نشسته. منم نمیذارم آب تو دلت تکون بخوره. اونقدر ترسیده بودم و تو شوک بودم که فقط تونستم با صدای خفه‌ای بگم میخوام برگردم ده. همین الان. زبیده خانوم با حال خراب اما به شدت عصبانی گفت برگردی ده؟ برگردی که همه چیو به ننت بگی؟ آره؟ بیچاره. تو الان دیگه زن عباسی. دست خورده اونی. اگه کسی تو روستا بفهمه توفشم تو صورتت نمیندازه. تهش یه پیرمرد یا یه زن مرده میاد سراغت. فکر کردی کسی دختر دست خورده رو میخواد؟ اصلا یه نگاه به بچه مظلوم من بنداز. گناهش چی بوده که این بلا سرش اومده؟ میخوای بری زن کی بشی؟ زن یکی که مثلا به نون شبش محتاجه، یا پیرمردی که تا تعقیب توقی خورد دست رود بلند کنه، یا بری لله بچه‌های یه زن مرده بشی؟ بچه من دلش نازکه. از گل نازکتر بهت نمیگه. عین یه ملکه باهات رفتار میکنه. منم هستم. نمیذارم آرزوی چیزی به دلت بمونه. نمیذارم دست به سیاه و سفید بزنی. بالا رو خالی میکنم واسه شما تا واسه خودت خانومی کنی. سر تا پاتو طلا میگیرم. سفر فرنگ میفرستمت. هر جور دوست داری زندگی کن. هر چقدر دلت خواست خرج کن. درس بخون. فقط بچه‌مو تنها نذار. با ناراحتی و گریه جیغ زدم. پسر شما گناهی نداره. اما شما گناه کارید که اینطور منو بیچاره کردید. آخه گناه من چی بود؟ من چرا باید همچین زندگی داشته باشم؟ چرا باید با مردی که شیرین عقل زندگی کنم؟ اصلا این زندگی واسه من زندگی میشه؟ زبیده خانوم که حالش اصلا دست خودش نبود و هر لحظه یه طور بود، یهو دوباره حالت درمونده پیدا کرد و همونطور که نگام میکرد با التماس گفت میشه جونم، به خدا که میشه. یه مدت به من مهلت بده، به خودت و عباس مهلت بده، چند ماه با بچه من زندگی کن. عباس منو بشناس، بعد اگه نخواستی برو. منم هر چی بخوای بابت این چند ماه بهت میدم. اصلا 4 برابر مهریتو همین امروز بهت میدم. فقط 6 ماه مهلت بده. 6 ماه با عباس زندگی کن، بعد هر چی تو گفتی، هر چی تو خواستی. حال دلم آشوب بود. نمیدونستم تصمیم درست چیه. از طرفی سنی نداشتم که بتونم درست و غلط رو تشخیص بدم. اصلا تصوریم از زندگی مشترک نداشتم. تا همون چند ساعت قبل حتی درست درمون نمیدونستم رابطه‌ای که بین زن و شوهرها هست چیه. صدق سر دروغ زبیده خانومم ضربه بدی خورده بودم. دست خورده شده بودم و زندگی و آیندم تباه شده بود. چیزی که اون روزا به خاطر سن و سال کمم درک درستی ازش نداشتم. یعنی تا اون حد هنوز بی تجربه و خام و بچه بودم که دلم واسه گریه و التماسش سوخت. هم دلم سوخته بود، هم دروغ. چرا؟ من یه دختر کم سن و سال از یه روستای کوچیک بودم که واسه اولین بار اینطور اومده بودم شهر و چشمم اون خونه زندگی مجلل و اون همه زرق و برق و بریز و بپاشو گرفته بود. حرفای زبیده خانومم خیلی تحریک کننده بود. واسه منی که حتی شهرم پامو نذاشته بودم، تصور این که به فرنگ برم خیلی شیرین بود. تصور این که واسم خونه بخرن، سر تا پامو طلا بگیرن و تو همون خونه واسه خودم خانومی کنم. درسته ما هم ندار نبودیم، اما کل خونه ما قد نشیمن این خونه هم نمیشد. توی تصمیم بچگانه و شایدم احمقانه، وسط البته از ترس چیزایی که زبیده خانوم میگفت و تصور این که زن یه پیرمرد بشم یا بخوام زن مردی بشم که چند تا بچه داره، سری تکون دادم و با تردید گفتم اگه من به ننم چیزی نگم، شما واسه عروسی میخواید چیکار کنید؟ زبیده خانوم شوک زده طوری که معلوم بود از این که به این راحتی قبول کردم نگام میکرد. هرچند راحت نبود. من دخترونگیمو، عفت و آیندمو باخته بودم و بخشی از تصمیمم به خاطر همین موضوع بود. بعد از دقایقی لب زد. یعنی راضی شدی؟ یه حرف سر تکون دادم. زبیده خانوم دستاشو دور صورتم حلقه کرد و گونه‌مو سفت بوسید و با خنده گفت میدونستم. همون 3-4 سال پیش که دیدمت مهرت به دلم افتاد. میدونستم دختر خوشقلبی هستی. به خدا نمیذارم اشک به چشمت بشینه. عین دخترام هواتو دارم. به روح آقام نمیذارم سختی بکشی. اینو گفت و دست انداخت دور گردنش و سینه ریز سنگین خودشو در آورد و انداخت گردنم و گفت این یادگار مادر خدا بیامرزمه. اونقدر واسم عزیزی که همین اول میخوام اینو بهت بدم تا بدونی چقدر ارزش داری واسمون.
در حالی که اتاق دور سرم میچرخید و چشمام سیاهی میرفت. بلند شدم و بی حرف عقب رفتم. میخواستم تنها باشم. میخواستم فکر کنم ببینم باید چه گلی به سرم بگیرم. شک داشتم تو چیزی که الان بهش گفته بودم. آخه من ذاتاً دختر پرحرفی بودم و به قول ننه نخود تو دهنم نمیخیسید و مطمئن بودم پام به ده نرسیده همه چیزو کف دست ننه میذارم. بایدم میذاشتم. باید میدونستن چه بلایی سرم اومده. اون وقت اونا میتونستن بهترین تصمیمو واسم بگیرن. تو اتاق نشسته بودم و به این فکر میکردم که اصلا چی شد که اینطور شد؟ چی شد که به این حال و روز افتادم؟ همه اما زیر سر آقا جون بود. اگه اون قبول نمی‌کرد هیچ کدوم از این اتفاقات نمی‌افتاد. اونم حتماً به طمع مال و ثروتشون بود که قبول کرده بود. تو دلم لعنت میفرستادم به فروزان که اینطور لقمه‌ای واسم گرفته بود. هرچی با خودم فکر می‌کردم که آیا حسی نسبت به عباس واقعی دارم یا نه، اما حسی که نداشتم هیچ، تازه ازش وحشت داشتم. حتی به عباس قلابی یا همون دانیالم که فکر می‌کردم دیگه حتی به اونم حسی نداشتم. از همشون بدم میومد. فقط میخواستم هر جور شده برگردم ده و به ننه بگم فروزان چه رکبی به همون زده و چطور زهرشو به ننم پاشیده. پس باید جلوی زبیده خانم جوری وانمود میکردم که حرفاشو قبول کردم و هیچ چیزی قرار نیست لو بدم. زیر دلم درد میکرد و دلم میخواست فقط تو تنهایی خودم گریه کنم به بخت بدم. تو اون سن و سال اون روزا اونقدر ساده بودم که بزرگترین غمم این بود که اگه توران بفهمه نامزد من یه پسر شیرین عقلیه که حتی سواد خوندن نوشتنم نداره چقدر منو دست میندازه. با خودم فکر میکردم جلوی بچه‌های کلاسمون که اینقدر پوز نامزد مهندس و شهرنشینمو داده بودم چی باید میگفتم؟ باید با چه رویی میگفتم نامزدم همچین آدمیه؟ اون شب تو اتاقی که زبیده خانم واسم آماده کرده بود قرار شد تنها بخوابم. یه اتاق ساده و جمع و جور با یه تخت یه نفره درست بغل اتاق عباس. خیال میکردم خواب به چشمم نمیاد، اما اونقدر بابت روز پرماجرا و وحشتناکی که داشتم خسته بودم که خیلی زود خواب مهمون چشمم شد. پتو و بالشو از روی تخت برداشتم و درو بستم و پشتش خوابیدم. از ترس اینکه مبادا دوباره شب عباس بیاد سمتم. اما تا خود صبح خواب آشفته میدیدم. تو خواب فروزان بلند میخندید و ننه رو مسخره میکرد و میگفت آخرش تقاص اون همه سالی که زجرم دادی و نفرینم کردی و هزار جور دعا و جادو جنبل برام گرفتی و خصوصا خاکی که روز عقد رو سرم ریختی رو ازت گرفتم. حالا دخترت باید با مردی زندگی کنه که از مردونگی فقط شب خوابیدنشو بلده. حالا باید ببینی من خاک بر سر شدم یا تو. صبح با بدنی کوفته و سرسنگین از خواب بیدار شدم. نگاهم که به ساعت افتاد، ساعت 11 ظهر بود. کش و قوسی به بدنم دادم و رخت خوابم رو سریع جمع کردم و رو تخت گذاشتم. باورم نمیشد اینقدر خوابیده بودم. یعنی سابقه نداشت. ولی خب انگار خستگیم بیش از این چیزا بوده. در اتاقو که باز کردم، چشمم به عباس افتاد. کنار پنجره نشسته بود و سرش تو برگه‌ای بود که دستش بود. کنارش هم چند تا مداد رنگی بود. حواسش اصلا به من نبود. نصف یه زبونش بیرون بود و با دقت داشت چیزی رو روی کاغذ میکشید. با اینکه ازش میترسیدم. اما نمیدونم چرا بی اختیار رفتم سمتش. از پشت سر دیدم که داره منظره‌ای شبیه به تصویر پشت پرده رو میکشه. به نقاشیش نمیومد نقاشی همچین آدمی باشه. انگار صدای نفسمو شنید که سرشو بالا گرفت. با بالا آوردن سرش هینی کشیدم و چند قدم عقب رفتم. اما اون با دیدنم نیشش تا بناگوش باز شد و با خنده سلام کرد. سلام پوری، خوبی؟ دیشب میخواستم پیشت بخوابم، اما مادر نذاشت. میگفت شبا باید هر کسی سر جای خودش بخوابه. خیره نگاش کردم. سکوتمو که دید کاغذای زیر دستشو کمی رو کرد و گفت من نقاشی تو رو هم کشیدم و کاغذی از زیر دستش در آورد و به سمتم گرفت. ببینینو، تو خیلی قشنگی. نگاهی به کاغذ کاهی تو دستش انداختم. واقعا تصویر منو کشیده بود. درست زیاد تمیز نبود، اما در نوع خودش واقعا قشنگ بود. باورم نمیشد. مگه عباس چقدر منو دیده بود که اینقدر سریع از دیشب تا الان تونسته بود منو بکشه. کاغذ از دستش گرفتم و آروم گفتم کار خودته. با شوق سری تکون داد. خوشت اومده؟ باشه واسه تو. من واسه خودم یکی دیگه میکشم. زیر لب ازش تشکری کردم. راستش عجیب بود. به جای اینکه ازش متنفر باشم و حالم به هم بخوره، دلم واسش میسوخت. عجیبم میسوخت. چهره به شدت مظلومی داشت و با شنیدن ماجرای زندگیش به شدت نسبت بهش حس ترحم داشتم. کمی اون پا کردم و با خودم کلنجار رفتم و تو دلم گفتم پوری، این بیچاره که چیزی حالیش نیست،
اگه هم بلایی سرت آورده با اجازه اون مادر افریتش بوده. واسه همین گفتم بیا واسه صبونه بریم پایین. خودم هم نمیدونستم چطور با وجود بلایی که سرم آورده بود باز نمیتونستم باهاش بدرفتاری کنم. البته نه، میدونستم. چون اون بیگناه ترین آدم اون قصه بود. اخ میکرد و سرشو پایین انداخت و گفت نه، زبیده اجازه نمیده. میگه ممنوعه. کار بده. اگه برم باید شبو تو زیر زمین بمونم. اونقدر مظلوم بود صداش که اشک به چشمم نشست. زبیده خانوم چطور تونسته بود بچه خودشو از چشم همه مخفی کنه و اینطور تو خفا بزرگش کنه؟ اصلا مگه گناه این بچه چی بود؟ آهی کشیدم و گفتم باشه، پس من میرم پایین صبونه میخورم واسه تو هم میارم. حسم بهش درست شبیه حسم به یه پسر بچه 6-7 ساله بود. با اینکه اون کارو باهام کرده بود، اما رفتارش باعث شده بود همچین حسی بهش داشته باشم. خودم هم نمیدونستم اون روزا چمه. هم دلم براش میسوخت، هم وقتی فکر میکردم چه بلایی سرم آوردن ازشون متنفر میشدم. از پله ها پایین رفتم. صدای صحبت کردن و به هم خوردن بشقاب میومد. به سمت سالن که رفتم دیدم همه دور میز دارن صبونه میخورن. زبیده خانم با دیدنم سریع از جا بلند شد و انگار نه انگار اتفاقی افتاده باشه گفت صبحت بخیر عزیزم. بیا بشین که ربابه برات کاچی درست کرده. با خجالت پشت میز نشستم. درسته از مردای خونه خبری نبود، اما جلوی خواهراشم خجالت میکشیدم. مینا با محبت گفت خوب خوابیدی دیشب؟ مشکلی که نداشتی؟ بدون اینکه نگاش کنم نهی گفتم و شروع کردم به خوردن. اما هنوز 2 تا قاشق کاچی نخورده بودم که یهو یادم افتاد به عباسی که معلوم بود اون بالا صبونه نخورده و اجازه نداره بیاد پایین. نمیدونستم بهشون بگم واسه عباس صبونه بدم ببرم یا نه. حس می‌کردم اگه این کارو بکنم باور میکنن که من این زندگی رو قبول کردم. اما من هنوز خودمم نمیدونستم تصمیمم برای زندگیم چیه. یه بار میگفتم جلوشون نقش بازی میکنم، بعد میرم به ننه میگم. یه بار دیگه میگفتم نه، با این شرایطی که پیش اومده باید بمونم و بسازم و به هیچ کس هیچی نگم. خلاصه هر طور که بود گلویی صاف کردم و با خجالت گفتم میشه یه سینی صبونه هم واسه عباس ببرید بالا؟ زبیده خانم با تعجب گفت واسه عباس؟ با شرمندگی گفتم آره. خب عباس، یعنی آقا عباس بالا تنهاست، صبونه هم که نخورده. اگه میشه یه سینی صبونه براش ببرید تا بخوره، گناه داره. زبیده خانم اما یهو بی خیال گفت عباس عادت به خوردن صبونه نداره. تو هم به خودت سخت نگیر. هر زمانی چیزی بخواد ربابه براش میبره. من ولی دلم آروم و قرار نداشت. ذاتاً دلرحم بودم و ننه همیشه بهم طعنه میزد که آخر همین دلرحمیت باعث بدبختیت میشه. که واقعاً هم شد. منی که اونقدر رفتارم با فروزان خوب بود، ازش ضربه‌ای خورده بودم اون سرش ناپیدا. اما تورانی که چشم دیدارشو نداشت و همیشه تو زمین ننه بازی میکرد، هیچ گزندی از فروزان بهش نرسیده بود. رفتار بی‌تفاوت زبیده خانم رو که دیدم، بعد از اتمام صبونم یه لقمه نون پنیرم گرفتم و با خودم برداشتم و بردم بالا. وقتی رسیدم عباس هنوز روی همون صندلی نشسته بود. نقاشیش تموم شده بود و عین بچه‌ها روی صندلی چوبی مخصوصی که گوشه سالن بود خودشو تون تون تاب میداد. منو که دید دوباره لبخند زد. لقمه رو که به سمتش گرفتم چشماش از خوشحالی برق زد و با شوق گفت این واسه منه. سری تکون دادم و بله‌ای گفتم. سری لقمه رو ازم گرفت و مشغول خوردنش شد. بعدم با سادگی از جاش بلند شد و گفت بیا پوری، بیا بشین تا بخور. هیچ کسی حق نداره روی این صندلی بشینه، ولی تو بشین. آخه تو خیلی قشنگی. ناخودآگاه خندم گرفت از این حرفش و روی صندلی نشستم. خم شد و نزدیک گوشم گفت تاب دوست داری؟ تو حیاطم تاب هست. یه تاب خیلی بزرگ. اما الان سرده، اجازه ندارم برم تو حیاط. هوا گرم شد میریم تو حیاط تاب بازی. اما فقط شبا. باشه؟ گفتم چرا شبا؟ با بیخیالی گفت چون روزا ممکنه کسی منو ببینه. اگه کسی منو ببینه شب باید تو زیر زمین بخوابم. زیر زمینم پر از سوسک و عنکبوته. من خیلی ازشون میترسم. با کنجکاوی گفتم واسه چی نباید کسی تو رو ببینه؟ هرچند جواب سوالمو میدونستم، اما میخواستم ببینم عباس چی میگه. اونم با سادگی تموم گفت مادرم میگه غریبه ها نباید منو ببینن. اگه منو ببینن اذیتم میکنن. تازه یه بار بی خبر ازشون رفتم تو کوچه، یه دختره رو دیدم خیلی قشنگ بود. میخواستم برم باهاش دوست بشم و بازی کنم. اما یه مرد عین آقام، همون سن و سال همراهش بود و اومد تا میتونست منو زد. اگه داداشم نمیرسید معلوم نبود چه بلایی سرم میومد.
نفس عمیقی کشیدم و با خودم گفتم پوری، نگاه کن و ببین چطور بدبخت شدی. ببین چطور اسیر مردی شدی که از یه پسر بچه هم ساده تره. حالا حوصله زبیده خانم و خانواده‌ش رو نداشتم. برای همین تا موقع نهار بالا موندم. عباسم انگار خیلی خوب بلد بود که چطور تنهایی سر خودش رو گرم کنه. لحظه ای نقاشی میکشید. گاهی با ماشینای اسباب بازیش بازی میکرد، گاهی هم روی صندلی میشست و تون تون تاب میخورد. خیلی هم پرحرف بود. مدام از این شاخه به اون شاخه میپرید و حرفای بی سر و ته میزد. انگار بعد از سالها گوش شنوایی پیدا کرده بود و مدام دلش میخواست حرف بزنه. منم سعی میکردم به چشم یه بچه 6-7 ساله نگاش کنم. نه نامزد 27 سالم. نشسته بودم و با خودم فکر میکردم. یه لحظه میگفتم پوری، میتونی کنار این مرد خوشبخت ترین باشی. این که کاری به کار تو نداره. نهایتا فقط همون نیازش رو هر از گاهی برطرف میکنی. اما در ازاش واسه خودت خانومی میکنی. تو شهر میری و میای، سفرای فرنگ میری. سر تا پا تو طلا میگیرن، درس میخونی، واسه خودت کسی میشی. اما لحظه‌ای بعد میگفتم این که نشد زندگی. به قول ننم زندگی که همش پول نبود. آدم باید همسری داشت که میتونست باهاش حرف بزنه، که میشد انیس و مونسش. اما در نهایت با یادآوری اتفاق دیشب دنیا رو سرم خراب میشد. نمیدونستم چه کار باید بکنم. من دیگه دختری که دیروز پاشو به این خونه گذاشت نبودم. نه فقط اسم شوهر تو شناسنامه‌ام بود، بلکه دیگه دخترونگیم رو هم ازم گرفته بوده. نمیدونستم باید چی کار کنم و انگار تو برزخ به سر میبردم. تا ظهر وقت نهار همون بالا نشسته بودم و با خودم فکر میکردم که یهو رباب خانوم سینی غذا به دست بالا اومد و با یه لحن بدی رو به عباس گفت باز همه جا رو ریختی به هم؟ مگه 100 بار نگفتم وقتی با وسیله‌ای بازی کردی باید بذاریش سر جاش؟ عباس با مظلومیت نگاش کرد. دلم براش سوخت و با غیظ رو به رباب خانوم گفتم باهاش درست صحبت کن، وگرنه میرم به زبیده خانوم میگم. رباب بیخیال سینی غذا رو روی میز گذاشت و گفت بگو، خانوم خودش در جریانه. اگه بهش رو بدیم دیگه نمیشه کنترلش کرد. شما هم سعی کن عین ما باهاش جدی باشی، وگرنه ازت حساب نمیبره. حرفشو قبول نداشتم. درست شناخت زیادی روی عباس نداشتم، اما میدونستم به قول عمه سوری آدم بنده محبته. عمه سوری همیشه میگفت اگه مادرتون بلد بود محبت کنه آقاتون اینجور فراری نمیشد و حتی پی پسردار نشدنم به خودش میمالید. و حالا از نظر من بچه مظلوم این عباسو میشد با محبت رام کرد. عباس با لبای ورچیده مشغول جمع کردن وسایلش شد. تا چشم رباب خانومو دور دیدم سری رفتم کمکشو گفتم تو بدو برو ناهارتو بخور، من جمع میکنم. خنده بچگونه ای کرد و گفت به زبیده نمیگی؟ سری تکون دادم. نه خیالت راحت، میگم تو جمع کردی، بدو برو. با شوق به سمت سینی غذاش رفت. منم تون وسیله ها رو جمع کردم و ریختم توی یکی از اتاقا که همین امروز صبح متوجه شده بودم این اتاق بازی عباسه و پر بود از وسایل بازی. چند تا دفتر نقاشی و جعبه های خارجی مداد رنگی و ماشینای کوچیک و بزرگ کل اتاقو گرفته بود. دور تا دور دیوار اتاق نقاشی شده بود. نقاشیایی که تو نگاه اول عادی بودن، اما بعدها که بهشون دقت کردم متوجه چیزای عجیبی شدم. رباب خانوم که از پایین صدام کرد با عجله از اتاق بیرون زدم تا برای خوردن نهار برم. عباس درست این بچه‌ها غذا می‌خورد و حین غذا خوردن همه جا رو کثیف می‌کرد. اما اونقدر با اشتها غذا می‌خورد که دلم نیومد چیزی بهش بگم و برای خوردن نهار رفتم پایین. انگار کار فرزانه خانوم تموم شده بود، چون می‌خواستم بعد از نهار برگردنده. منم از خدا خواسته منتظر بودم تا هر چه زودتر از این خونه برم. پشت میز که نشستم، زبیده خانم کمی دست کرد و بعد آروم گفت تصمیمتو گرفتی پوری جان؟ سوالی نگاش کردم که لبخند گیجی زد و گفت تصمیمت واسه این که به ننه و آقات بگی یا نه؟ وقت گفتن حقیقت نبود. اگه حقیقتو میگفتم معلوم نبود چه بلایی سرم می آوردن. به قول خودش میرفت و چو مینداخت که من فرار کردم و جوری از صحنه روزگار محوم میکرد، همونطور که عباسو محو کرده بود و کسی خبر نداشت. واسه همین سری گفتم من چیزی به خانوادم نمیگم زبیده خانم. یعنی فعلا نمیگم تا روز عروسی. بعدن خودتون بگید. زبیده خانم در حالی که کپکش خروس میخوند و فکر میکرد من از روی ترس هیچ حرفی نمیزنم با شوق گفت درستش هم همینه دخترم. به خدا بچه من اونقدر با محبته، 2 روز که باهاش زندگی کنی مهرش به دلت میفته. مگه آدم از زندگی چی میخواد جز عشق و محبت و پول و رفاه؟
وقتی اینا برات فراهم باشه باقی چیزا چه اهمیتی داره؟ در جوابش سکوت کردم. اما تا وقتی بخوایم بریم اونقدر زبیده خانم و خواهرش فرزانه و 2 خواهرای عباس دورم کردن و از خوبیای این ازدواج و با محبت بودن عباس و حمایت‌های مالی خانواده‌اش گفتن که انگار واقعا داشتم به این نتیجه میرسیدم که بهترین کار موندن با عباسه. تازه اصلا روم نمیشد برم به ننه و فامیل و در و همسایه بگم که نامزدم شیرین عقله. اصلا میترسیدم برم بگم که با هم چی کار کردن. اگه آقام میفهمید چی شده حتما زنده چالم میکرد. زبیده خانم که انگار خیالش از بابت من راحت شده بود از جا بلند شد و رفت از تو اتاق یه پاکت بزرگ آورد و رو به آقا داوود گرفت. آقا داوود، اینو بی زحمت ببرید خونه آقا قدرت. بعدم نزدیکم شد و یه پاکت پر از پول داد دستم و با محبت گفت اینم پیشت باشه، یه وقت لازمت میشه. یه جورایی داشت با پول دهنمو میبست و منو میخرید. اولش نخواستم قبول کنم. آخه هنوز پولای سری قبلو داشتم و دستشون نزده بودم. اما زبیده خانوم اخ میکرد و گفت رو حرف من حرف نزن. پیشت باشه، یه وقت لازمت میشه. بعدم به کارگر مردی که تو حیاط کار میکرد گفت جعبه رو ببره بذاره تو ماشین آقا داوود. خیلی دلم میخواست بدونم تو اون جعبه چیه، اما روم نشد بپرسم. آقا داوودم بعد از نهار گفت چرت 1 ساعته‌ای میزنه و بعد حرکت میکنیم. تو اون فاصله منم رفتم بالا که هم لباسامو عوض کنم هم ساکمو بیارم بذارم پایین. وارد نشیمن که شدم خبری از عباس نبود، اما سینی غذای نصف نیمه‌اش هنوزم روی میز بود. سرکی به اتاقش کشیدم. روی تختش خوابیده بود. عین بچه‌ها تو خودش جمع شده بود و هیچ پتویی هم روش نبود. یواشکی نزدیک شدم و روی صندلی کنار تختش نشستم و خیره شدم به مردی که شاید اگر از لحاظ عقلی سالم بود حتی نیم نگاهی هم به من نمینداخت. صورت خوش فرمی داشت با چشمای درشت مشکی و مژه‌های بلند و فر. چهرش هم واقعا شبیه بچه‌ها بود، همونقدر معصوم و بچگونه. نیم ساعتی نشستم و خیره نگاش کردم و با آیندم فکر کردم. به این فکر می‌کردم که واقعا میتونم با این مرد زندگی کنم، میتونم به فامیل و آشنا نشونش بدم، اصلا میتونستم باهاش حرف مشترکی برای زدن داشته باشم. میتونستم عین پوری که ساعتها با نامزدش حرف میزد باهاش حرف بزنم. خسته از فکر و خیالایی که دست از سرم بر نمی داشت از اتاق بیرون زدم و منتظر موندم تا آقا داوود بیدار شه و برگردیم سمت ده. خسته و کلافه از فکر و خیالات پریشونی که دست از سرم بر نمی داشت از اتاق بیرون زدم و منتظر موندم تا آقا داوود بیدار شه و برگردیم سمت ده. اما تا ساعت 3 که ما میخواستیم بریم ده عباس هنوز خواب بود. دم رفتن که شد باز زبیده خانوم اون روی خوششو نشونم داد و با مهربونی ازم خواست چیزی به کسی نگم. منم در جوابش لبخند نصف نیمه‌ای زدم و خداحافظی کردم. خودمم نمیدونستم چه کاری درسته. نمیدونستم اصلاً میتونم این زندگی پرزرق و برق رو در کنار یه شوهر شیرین عقلی که مثل بچه‌ها بود تحمل کنم یا نه. بهتر بود برگردم ده و تا آخر عمر مجرد بمونم یا تهش به عنوان یه دختر مطلقه دست خورده بشم زن یه پیرمرد یا یه زن مرده. نمیدونم. سوار ماشین که شدیم و از اون خونه دور شدیم اما یه حس و حال عجیب و غریبی داشتم. حس و حالی که هیچ وقت تجربه نکرده بودم. هم خوشحال بودم که داریم میریم، هم عجیب دلم واسه عباس میسوخت. عباسی که دیده بودم چقدر بد باهاش رفتار میشه تو اون خونه. به نظر من زبیده خانوم فقط از ترس این که عباس بی آبرویی را بندازه دنبال زن بود واسش. وگرنه آنچنانم که میگفت دلش به حال بچهش نمیسوخت. چشم بستم تا فرزانه خانوم فکر کنه خوابم و نخواد نصیحتم کنه. هوا تاریک شده بود وقتی رسیدیم ده. آقا داوود جلوی در خونه ماشین رو نگه داشت و خودش پیاده شد و پاکت بزرگی که زبیده خانوم داده بود و پیاده کرد و دم در گذاشت. دستی به کمرش کشید و با خنده‌ای مسخره گفت دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.